بله. هم تنیس کاری کنم امروز قربونت برم. برای چی؟ همون تمیز بشه ماما. میدونی چند روز جمع دارم؟ لنا لنا امروز تولد مامانته میدونی؟ آره؟ نمیدونم. برو بهش بگو تولدت مبارک. نه بلند برو پیشش. برو پیشش. تولد توه؟ تولدت مبارک. برف شادی ها؟ مگه داری؟ برو بیارش؟ داریم برف شادی؟ کجا مامان برف شادی؟ ای جانم ای جانم جونم مامان برف شادی برام گرفتی؟ تولدت مبارک. بودو بیا زیرشون. حالا بودو به یه بوس بهم بده که یادت بود. قربونت برم من. ای خدا بزنم باز. تولدت مبارک تولدت مبارک. ماما شم برام نگرفتی؟ میگیری برام؟ ای قربونت برام میرقصی؟ تولدت مبارک تولدت مبارک. دیگه بسه دیگه. اینا کی برات خرید؟ ای قربونت برم. کی؟ مامان میدونی مامان چند ساله میشه؟ مامان دیگه پیر شده مامان. 28 سالم شده. دین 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 برف اومده دوباره شادی و خنده. دیگه بس برو قایمش کنم رو برش نداره. به عشق ماما بیا. نه ببرش. نمیبریش؟ برای چی؟ بذارش تو چرخه. بذاره تو شرخ. میخواد ببرم کجا؟ هر تو دوست داره قربونت برم. ماما بستم. ما دیگه بسته. دیگه توش نیست قربونت برم. آره.
بیا برو دیگه ماما. مامانی داره چیکار کنه؟ مامانی داره چیکار کنه ماما؟ میخوام گذاشتم هم دستشویی رو بشورم تمیزش کنم. جارو برف رو میتونی بیاری؟ عمو فرشته عمو فرشته عمو فرشته کیه ماما؟ عمو فرشته داره ولی عمو فرشته که دیگه نداره. قربون چشات برم جانم. کدومو؟ نه بیارش جمعش کن اینجا. بیا اینجا جمعش کن که بتونی. بیا اینجوری فشارش میاری خراب میشه. بیا تا بهت بگم. بیا به تا بهت بگم. میخوای بپر کنی؟ باشه صبر کن. نه اینا نه اینجوری نه. بپرش ازش بپر ببینم. نه قشنگ ببین اینجوری. ببین کوچولو برات گذاشتم که بتونی. ببین اینجوری. یک بپر. مامان دوست دارم باش کنم. نه با هم یک دو سه. ببین یک بپر. یکی دیگه. نه ترس مامان اصلا نترس. خب بذار قشنگ ببندمش برات. تمرین کنیم دختر بپره. خاطر بذار زمین. یک دو سه. اینجوری میپری. باشه یه بار دیگه. بیا این بر نگاه اینجوری. ببین اینجوری. یک دو بدو بیا. اینجا. یک دو سه. با هم دیگه بپریم. به جفتش به نزدیکش. یک دو سه. نه ما ببین قدم نزن باید بپریم. یک دو سه. بیا یه بار دیگه. مامان دوست دارم برم باشگاه. باشه امروز میبرمت باشگاه. بندم ببر. بسته است. بپر. چی بستش؟ مامان جیه. یه بار دیگه. بیا. نه جفت پا ببین. یک. بیا گفتا؟ بیا اینجا وایسا. جفت پا وایسا. اینجا. روی اینجا. مستقیم. یک دو سه. بپر. نه اینجوری نپر مامان. اینجوری که نمیشه پرید. اینه نگاه. یک. حالا برو اونجا بپر. جفت پا. ببین جفت پا. ببین. یک. خب همینجوری بازی کنم. بیا خب مامان بیا. چیه؟ بیا. تا ادامه سرکار رو بشورم باش. همونجا بازی کن تا بگم.
عشق منه. من عمر من کیه؟ من من به قربان تو با چشم سیاهت خانه. نه خیلی‌ام خنک نیست. از بذاریم توی یخچال بخور خنک بشه. مامان بکنم خب خرابه. اول یکم زرچه بریزم بخور. فلفل زیاد می‌خوری یا کم؟ دخترم شدیدش این هم نمه. لینا مامان چرا اینا رو میریزه؟ قربونت برم ببین من چند بار اومدم اینا جمع کردم. میخوای بپر درست کنی؟ درست. نه برو ببین پیاز هست ماما برام یه دونه بیاری. منم بیام. برو یه نگاه دیگه بنداز پایین بالا این ور اون ور. ماما نیست خب باید برم بخرم. گوجه ها خراب شدن ماما میدونستی؟
وقتا بیا تا بهت بگم چی درست کردم. بیا. تخمه. تخمه. آره بره کی؟ برای لینا خالدی. بره کی؟ داغه ماما دست نزنی. ببین آب گوشتت خوب. ببین چیه؟ آب گوشت. آبوش. آب گوشت لینا خالدیه. لیلا باش چشه بابا. سفته. لیلا. وزش پختن وزش نکن. چچا. را تا بزو کنم. پخته؟ لوبیا بر. خوبه بله. بعد این خوبه. خوبه. سلام آب. چی توشه؟ آب گوشته. نه این گوجه. این چیه؟ سیب زمینیه. این چیه؟ گوشته. این چیه؟ دیگه همه چیه. گوش. یه دونه این داشتیم ماما بکوب. میکوبم ای بکوبم میکوبم بگو. میکوبم میکوبم هوه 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 کی عشقم منه ما کی جونه منه چی میزنی؟ چی زمینی قوقا؟ چی شد؟ سیخنی؟ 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 بگو سیب زمینی؟ سیب زمینی زمینی بزنم تو آگوشته آره سوخت ماما نشوژی مامانی باید کلن ببین ماما اینجا رو ببین میبینیشون؟ و اینجوری بشه بعد بدم میخوری باشه ماما؟ کوکو کوکو هیچی چی شده هسته؟ بهش میگن آشپال ماما به این میگن آشپال آشپال؟ آره چی بود ماما؟ ها؟ چی بود؟ ماما یه سوال ازت بپرسم چی بود؟ یه سوال ازت بپرسم ها دوست داری عمو عیدی بابات بشه؟ آره؟ بابا دوست داری عمو عیدی بابات بشه؟ ها. خیلی دوستش داری؟ حالا بابای نگو هم؟ خیلی دوستش داری؟ تو گوش به من بده چی ماما؟ عمو عیدی رو خیلی دوست داری؟ بچم شاید؟ نه عمو عیدی آماده؟ آره دوست داری بابات بشه؟ بعد تو هم بابا داشته باشی؟ آره مامان؟ این بابایه کی باباه؟ این بودو مامان زود باش نه پاشو چاقو برو بذار سر جاش بر عزیزم آمپولا تو به چورک
پارک دوشته طبیعت یا امپراتور بیا عزیزم. دست نزنی تا بیام. دست نزنی. ماما میخوام بکنم بکن ماما. که جون منه. ماما نریزی فعلا. باید نمکش رو بچشم بعد. ماما آره. نمکش رو بچشم. بگو خب. یا اینا رو تو بنداز تو سر کاشقاله ماما. اینم ببر. بیا. اینم. ماما نه سر پیدا نمکش رو بچشم بعد میدم. چی؟ چی بود؟ چی بود؟ چی دم در بود؟ جونم. اشکو جمع مامان آمدی چش بهش بگم چی؟ برو حرف بزن بستن چی دور بشه بیاد غذا بخور بامون. بستن گزی بخرم آمدی خب. چی؟ آمدی باشه چشم. آمدی بستن مخوره بستن گزی مامان خیلی دوستش داری عمو ایدی رو؟ ها؟ دوستش داری عمو ایدی رو؟ مامان بکنمش نه میریزه مامان میریزه قربونت برم میریزه. بیا بکنمش بهش بگو عمو ایدی بیا خونمون نهار بخوریم. بگو الو. آمدی بگو الو. الو کورنی کورنی آمدی منم خیابون چی کار کنی؟ هیچی بیکارم دارم میگردم نه خبر خب بیا نهار بخوریم. ها همسایه بی همسایه چی؟ همسایه ها؟ همسایه بی ما بهش بگو بیا خونمون نهار بخوریم. بهش بگو بیا خونمون نهار بخور. وای صحبت کن بگو بیا خونمون نهار بخور. بستن گزی بخور آمدی بگو خونمون هم بیا نهار بخور. خونمون بیای نبخور باش چشم کار یا زیر ما بخورم بعد بریم بستنی بخریم اشکال نداره. خوبی آقای دین سلامتی؟ دیگه غذا نمیخوریم خوبی آقای دین خبر؟ سلامتی بچه گوشت آوردن بزن و عمو ایدی بگو بیا نهار بخوره برام بستنی بخره. از بازار دنیا باشه کیمان نه با اختیار داری. ماما فکر نه نریز. بیام باش الهی همه برو چشم منتظر تو. خدا خدافز تا وسیله ها رو خوشگل آماده کنیم خب عمو ایدی بده. باشه؟ کجا؟ من نمیخوایم نهار بخوریم. برای چی؟ ها؟ ماما الان با هم میریم ترشی میخریم ممکن. توشی آره. نیفتی از پاش.
الان با هم بریزیم. منم بکنم. خب ها. نه بابا میریزیشون آروم. ترشی دوست داری نه؟ ترشی. برم بیا برم اینا بیارم. توشی دوست داری توشی؟ گفته اسمش چیه؟ پونه. نه. ما هم دوک درست کنیم. ما وایسا بلش کن. دستا برده قربونت برم. نکن. من اینو خورد کنم. مزه بابا. نمیشکنه. اما دو خوش مزه. نکن مامان نکن قربون چشات برم نکن. وایسا. من میخوام برم پایین. سنگین شده. خب مامان. ها؟ آب بخوام. آب بخوام ماما. صبر کن اینو بزنم. کیه؟ ما برم میده. برو جلوش برو سلام کن برش. و من سفره رو بیارم پرد کنم. برو. برو سلام کن. بودو بودو. سلام آمدی. سلام آمدی. سلام یه جوینم. چه خبر؟ خوبی بورسی بده؟ خوبه آقای ادی؟ ممنون. عجبی خوبی سلامتی؟ آره خوبه خوشی. دوار مدیر دیر نه البته زیادی درکسی کن تنگیابی. دستش در نست. بفرمایید بفرمایید. میرم پشتش آمدی. چرا؟ با چی شده؟ کودکی خب سخت شد. چجوری؟ نگاه کن. خوب میشه. همشه نگاه کن پام سخت شد. نه خسته نخور. خوب میشه. اینجا شستمش. بشین غذا بخور تا برم برات بستنی بگیرم امروز. بستنی چی؟ گزی خودت گفت. بشین غذا بخور. خب چه خبر فرقا خانم؟ آمدی. سلامتی؟ خوبی؟ الحمدلله. هی چی کنی؟ آمدی. گاهی جان نرفتی؟ ما؟ میدونی یا ما نه دوست داشتم میرم آلبوم بسرم دست در نکن یاری ما رو. ولی درو بگم نه نه به پیکرسی هم دست دار نه بیا جانم. آب. دوغ یا آب؟ آب. خب آب باید برم از داخل. میره اونجا. یه لیوان آب برای نمیدونی کدوم آب؟ یه جا اولی بسرم بفرم
خب یه آوردم کردم چی؟ مال خودت نمیدونم. چی ماما مال کیه؟ بیا تا ببینم اینو برای هم آوردم. هست بریم ما نکنی تو دهنت که سیپه بعد بهت میگم مال کی فعلا بذارش اونجا وایسی تا من بیام برو من سیب بیارم من بزنم بیا. میخوام کمک مامانت غذا رو بیارم برو تو هم چه نبیارم فاطمه خانم این زود بزه بیارم نه بیام خب میارمش خب میارمش بریم بشین فقط زنش خواهد چی دارید نکنه چی دارید نه ممنون پسته یو باشگاه نمیره یا نه؟ کمو پیشنم منونم داشته ما آگوشت خودم یعنی ولی دیگه خب امروز حوض آگوشت که با آگوشت کنم ممنون چطور؟ البته شما باید چیه؟ اما این دوست دارین البته اما با این فرض چیه؟ کدوم؟ این برای دخترمه اینم مال شما بفرم خیسه کجا خیسه؟ اینو چی آب ریخ؟ من برای چی؟ بذار داغ نباشه آلینا کوتش کن ممنون. اینو چیه؟ کدوم؟ این این مال مامان خودش مثل زنه مامان جان قاشق بی زحمت قاشق رو بی ندنه بفرمایید جناب خانم بفرمایی تشکر امیدوارم خوش من تو بیاد آبوش خواهم تا آبوش میخواد پیش امویدی بخور بفرمایید نوش جون خیلی خوشمزه واقعا دست رو در نکن واقعا دلیل خوش میزه که واقعا میگه خیلی واقعی علک واقعی بیجی میدونی دوست داشتم کنم چسیب شده نه همه بوری چی نه میداد کنم تعریف خود خیلی قضاقه ساعتی که بیام فرمای مامان جان نه این مال خوش آنه زحمت نکشین شما نه بختم بیار نامنی با بیشتم خب شروع شما خدا خود بشنو جو میخوام بیارم بابا یه جاوی بزن لینا بریم زیاد رو یعنی به خدا ما هرچی تمیزی کنم لینا کسیب کنه معلوم برو ماما تا بیام هم صورت صورت رو صورت خوشم زن میکنه اصلا لباسش هم صورت رو بشونن هم لباس عوض کنن یه لباسار خوشم زن میکنه سر صورتش لینا را یه قسمت دستمال میکشه اشکال نداره بیان کمه چه؟ نه دست در والا نه بیان کمه چه؟ چه خبر که؟ سلامتی امروز به ما میگم بیا تا بریم مونه از راه بله نه صرف میشه مادرم به خانه میدونم بادم برم بیام به تقاله ننجامون برداره نمونه چی کار انجام یه
نه الان اونو چی موقعیتش بیا ولی واقعا بیاد لینا چه ماینم تموم آه. شد چه ماین عجله نکنه. چه ماین من میخوام دست رو تمیز کرد. خواستم تمیز بشه اون مایه دست نبود. چی؟ اما برات Right. میگم تمام اما برات بیا تو دستشویی یا تو دستشویی موچا پاتویا اینا پاتو بیار اما برات شراستی شد؟ بله. ها؟ بله. مثلا من آجیلی شد دست در نکنه. بیا نه شروع بیا شما تو نه من کار نباید انجام نه حالا ما محمد داره چی میخوای؟ بیا خیسش بیا بیا بله یه چوینه تو درست جایی؟ بیا بدیم ها بچه خوشگله من همین قفصیت که کن اینو نه آه من همه قوطی الان آقای اخبار اینو لینا برو لینا برو چرا با بریزی زیاد چند الان درست کنی نه یه چایی بینی مثلا چند رنگ کرده و یه چایی پرونی مسیره هم خونده برنگت پرونی نمی؟ دست من آقای ده ایدی من چای بریزم چای بریزم بریز ما گوش رو بکن و تند شناختن تند عمل کردن عادت نداره مثلا بعض وقتا که شما مکس کنین احساس کنم یه خیلی ما میتونیم دو تا رو ببرید بذارید تو گاز بیرون؟ نه گاز همون چوبیه هست که میشه مثل دارم میذارم آره اینو بهم بده برو بیا بعد بدیدم میذارم شید برو زودی بیا بشه؟ زودی بیا خب ماما من
آه لنا این چیه؟ این نه چیه اصلا؟ چیه؟ گله این چیه؟ این گل مامانیت کاشتش یا خانمو اینا رو میدن تا خارجاش اینجوری بریزه این خواهش خیلی داره بیا بزن کمکم بیا تا بزن آفرین دینا خانم ماشالله ماشالله حالا بده من آفرین این چیه؟ آب پاشه آقای دی بله بفرمایید. آره تو بهش بزن ولی دست رو گل نزنیم دست در نکن گل قشنگی داری یا شونی دستی اینو ولی اصلا بیکار نیو دست در نکن بیا ماما این چایی چه؟ لینا اینا چه؟ لینا اینا چه؟ این مال لنا اینا چه؟ اینم مال من اینا چه؟ اپراتور اینا چه؟ مامان اینا چه؟ مال تو نه این مال لینا چی بوده نه ایمان خب باشه بیا این مال من اینم برا تو خب نانو خواهش میکنم اما فراتو بله اینم برا اپراتور خب اپراتور خیلی دوست داره لنا باهوشه نه اینجا خیلی شیطون خیلی باهوش یا آقا ماما آره اما هیدی ها. این چیه؟ هم اپراتور این چیه؟ هم ایدی این چیه؟ مامان فاطمه تولد مبارک وای من قربونت برم تولد چیه؟ برشادی زدیم تو آمون چی؟ اینا برشادی زد برشادی کجا؟ تولد چی نمیدونم میکنم همین رو یه بخش شادی تولد کنه اه مبارک روه حالا 100 سال 20 ساله مرسی تشکر و معذرت خواهم دونستم من یه کادو یه چیزی تو برسونم والا بخشی کنم بابا مهم بیارم. امون فلان مبارکت روه امون ایدی بخورم داغه آره باید برم درستش کنم برم چشم راده اه. چیه این؟ تولد مبارک شد تولد مامانی؟ تو براش تولد گرفتی؟ یه داشتم وای مامان دیگه چایتو نخوری یا چایتو دیگه نخوری یا برشاده دارم چرا دیروز تو پارک بودیم نگفتی تا بریم برای مامان تولد بگیریم؟ بزن یه داشته بزن لنا یه کادر خوشگل برای مامانت میگیرم باشه؟ آره اینم خیابون یه چیز خوشگل براش میگیرم چیه؟ برای تو هم بگیرم؟ چی بگیرم برای تو؟ کادو خب چی بگیرم خواهی؟
بیا